Hello friends, welcome to my channel. سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. Cut the base of wings on the cardboard. پس از رسم طرح بال آن رو روی مقوا پیاده سازی می‌کنیم. Cut the feathers on the paper. پس از طراحی طرح پر آن را روی کاغذ پیاده سازی می‌کنیم. If you are new to my channel, please don't forget to subscribe and please press the bell icon to receive notifications when I post more videos. اگر به تازگی با کانال من آشنا شدید، لطفاً کلید مشترک شدن را بزنید و کلید زنگوله را فشار بدید تا هر زمان ویدئوی جدیدی پست کردم از آن مطلع بشید. Use paper glue to attach the feathers to the base. برای چسباندن پرها به بال از چسب همه کاره استفاده می‌کنم. Stick along these paths. برای چسباندن پرهای ردیف اول در امتداد این مسیر شروع به چسباندن می‌کنم. For the second row, stick the feathers between the feathers of first row. پرهای ردیف دوم را مابین پرهای ردیف اول میچسبانم.
use ice cream stick. با استفاده از چسباندن چوب بستنی به بالها میتونیم از اونها به عنوان یک تاپر کیک هم استفاده کنیم. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما را ببینم. خدا نگهدار.